سلام به همراهان عزیز نسل بهتر. امروز هم اومدیم با یه آموزش زیبای دیگه. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو دنبال کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد برای دوستانتون به اشتراک بذارید. آموزش امروزمون این گلدان زیبا هست. برای این گلدان ما نیاز داریم به قسمت بالای یک بطوری، کاغذ سفید، کاغذرنگی، یه مقدار مقوای رنگی و چسب و قیچی. گلدانمون رو همینجوری که میبینید قسمت بالای یه بطوری رو برش میزنیم، تهش رو کاور میکنیم و گلدانمون آماده میشه. اما برای درست کردن گلها مسطیلمون رو در ابعاد 7 در 30 سانتیمتر برش میزنیم.
کار ما به این شکل آماده میشه. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو دنبال کنید و این ویدیو رو برای دوستانتون به اشتراک بذارید. ممنون از نگاهتون.